تا خودم رو تقدیس نکنم، تا خودم از این دنیا جدا نکنم، تا فکرم از این دنیا جدا نکنم، تا زندگیم رو از همه گیر و دارای این دنیا جدا نکنم، اون روی خدا رو نمیتونم ببینم، اون آتش قدوسیت خدا نمیاد و اون جلال روی خداوند نمیاد. و میبینی که توی قوم خداوند اول خودشون رو تقدیس کردن و بعدن آتش جلال خداوند از آسمان اومد. اونجا بود که تازه حضور خدا اومد. بعد از اون بود که هر کس که گناهکار بود به اون حضور خدا نزدیک میشد، جا به جا میمرد. و جاهای زیادی میبینید تو کلام که خداوند چطور داره پاکسازی میکنه. و زمانی که قوم افتادن دیگه به بت پرستی و دیگه غرق شدن تو بت پرستی، میبینید که جلال خداوند دیگه کلا رفت و خداوند اجازه داد که خانه ای که براش ساخته شده بود کلا ویران بشه، چرا که جلال خداوند دیگه اونجا نبود. ولی خداوند به ما وعده داده که در ایام آخر مذبحی که برای او بنا کردیم رو برپا میکنه و در ایام آخر روی خودش رو به ما نشون میده، در ایام آخر که روحش رو بر جوانان و پیران میریزه، در ایام آخر که الان ما هستیم خداوند ما رو بلند خواهد کرد در ایام آخر. پس اگر میخوای واقعا روی خداوند بر ما بیاد و اون جلالش بیاد، پس باید خودمون رو تقدیس بکنیم.